بسم الله الرحمن الرحیم. با لکچر سیوم وب دیزاینینگ تو خوش آمدین. قسمی که در لکچر دوم ما درباره وریبل، داتا تایپ، پاپ اپ باکسز اند آپریترز گپ زده بودیم. در ادامهش در این موضوع در این لکچر درباره موضوعات جاوا اسکریپت اریز، دیتس، تایپ کنورژنز و بعضی از کاندیشنال استیتمنت ها گپ میزنیم. درباره اریز ما در کلاس پیش هم یک کمی گپ زده بودیم. امروز یک کمی تفصیل و چند تا متدایش هم میبینیم که در جاوا اسکریپت چطور ما اریز منیپولیت کرده میتونیم. فرضاً به خاطر از این من میایم یک وب پیج میسازم با نام third class.html و basic syntax html هم میسازم. اینجا در بادی آمده به خاطر نوشته کردن کد جاوا اسکریپت اگه بازو بسته میکنیم. خب اره را شما میفهمین که چی است. اگر از اینجا ببینین اره معمولا کنزرگیتیو میموری لوکیشن ها که باشن، میموری لوکیشن هایی که با یک نام اکسس شده میتونن و یک پشت دیگه در میموری ذخیره میشن در شکل یک لینیر فرم، او را ما یک اره میگیم. معمولا اره یک تایپ و یک نوع دیتا را ذخیره کرده میتونه و میتونیم که توسط اندکس اره هر لوکیشن اره را ما اکسس کنیم و دیتایش را گت کنیم یا دیتایش را ست کنیم. ایگا پای هستند که شما در پروگرامینگ کانسپت چطور خواندین و با اره بلد هستین. اینجا سوالی است که در جاوا اسکریپت چطور میتونیم یک اره را دکلیر کنیم. بسیار ساده است. ما فقط یک اره وریبل میگیریم، قسمی که یک نورمال وریبل میگیریم. فرضاً ما اینجا میگم که suppose fruits یک اره وریبل باشه و در این میخوایم که یک اره را اساین کنیم. تا اینجا شما هر وریبلی که در جاوا اسکریپت میگیرین تا اینجا می قسم است. بعد از این ولیو که میتین قسمی گفته بودیم او فیصله میکنه که کدام تایپ وریبل باشه. ولی بعد از این ما چون یک اره را میخوایم اساین کنیم، شما میفهمین که وقتی که میخواین اره را اساین کنیم از قوسای کلان استفاده میکنیم. That's it. امی یک اره میشه. اره دکلریشن تا امیجاست با یک شکلش که شکلی اولش است. بعد از این هر ولیوی که ما میتیم در داخل قوسا، هر نوع ولیوی که میتیم همون نوع ولیو همون نوع اره دیساید میشه. فرضاً اگر اینجا ما نامای میواره در چی میتون در شکل استرینگ میتون، یک استرینگ اره میشه. فرضاً من نوشته میکنم اپل، اورنج، فرضاً بنانا و یا مانگو به این ترتیب. یا چی شدن؟ یک string اره شد. به این ترتیب ما یک اره را دکلیر و اینیشالایز کرده میتونیم. اگر فرضاً بگویم که یک اره دیگه میگیرم که اینتیجر تایپ باشه، suppose price، باز میتونیم که دایرکتلی یک اینتیجر ولیو آوردیم. فرضاً 50، 60، 20 و یا 80 به این ترتیب. اره دکلریشن و اینیشالایزن به این ترتیب میشه. هر تایپ ولیو که باشه او را میفهمیم. و را میفهمیم که یک اره معمولا سیم تایپ دیتا را میگیره. اگر یک اره باید کلش استرینگ باشه، اگر یک اره باید کل ولیوهاش اینتیجر باشن یا نمبر باشن، نمبر تایپ اره باشه. خب وقتی که با یک اره ما چی کارایی کرده میتونیم؟ فرضاً اگر بخوایم که از این اره یک ولیوش بگیرم، یک ولیوش ست کنم، getting and setting an element or an item in an array چطور میشه؟ بسیار با آسانی ما میتونیم که هر ولیوی اره را توسط اندکسش با یک نام اکسس کنیم. این را شما دستی هم کردین. فرضاً اگر بگویم که ما این اپل میخوایم اکسس کنم، این را میفهم که اندکس اره از 0 شروع میشه، یعنی که 0 اندکس است، ای اول اندکس است، ای دوم است، ای سوم است و مکملا چند ایتم داره؟ از 0 تا 3 که شد یعنی که مکمل 4 ایتم داره و هر 4 ایتم ها با هم یک نام اکسس بوده میتونه فقط اندکسش باید تغییر کنه. یعنی اگر بخوایم که از این لوکیشن اول دیتا را بگیرم، چی باید کنم؟ نام اره را باید نوشته کنم که با نام فروتس است. او را شاید غلط نوشته کنم. خب و بعدا قوسای اره و نمبر اندکس که میخوایم اکسس کنم. فرضاً 0 اندکس میخوایم اکسس کنم، this is a reference to this place، مطلب اینجا اکسس میکنم. خب فرضاً میخوایم نشان بدم که واقعا می اکسس میشه، یعنی در یک alert box ای را من نشان میدم.
الرت باکس وی باکس را به خاطر از استفاده میکنم که آسان است. باز اگر دیگه در داخل یک پاراگراف، در داخل یک تکست باکس او کارا را بعدا میکنیم وقتی که دام بخوانیم، دام چیز درباره زو گپ میزنیم. خب من سیو میکنم و این پیج لود میکنم در براوزر. شما ببینید چی میگه برای من اپل، به خاطر که در ایندکس 0 فروتس اره اپل وجود داره. اگر فرضاً ای را بخوایم اکسس کنم باز ایندکس از او یک است، یک نوشته میکنم، سیو میکنم، ریفرش میکنم، ببینید اورنج برای ما اکسس میشه. با می ترتیب هر لوکیشن ایره را ما اکسس کرده میتونم. اگر یک لوکیشن نباشه و ما بخوایم اکسس کنم ایره ریفرش کنین چی میگه undefined، به خاطر که در این ایره ما ببینین از صفر شروع میشه. ای در لوکیشن صفر است، یک، ای دو، ای سه، پنج وجود نداره، به خاطر این میگه undefined است. با این ترتیب میتونیم اکسس کنیم. خب این میشه فرضاً یک، صفر میخوایم که اپل اکسس کنم. آره اپل برای ما میاد. اگر بخوایم که از این پرایس زیره، فرضاً اگر ما بگوییم که هر یکی از این قیمتی از او میوه است، فرضاً اینجا چیزی که در لوکیشن صفر است قیمتش در پرایس ایره در لوکیشن صفر است، چیزی که اینجا در لوکیشن یک است قیمتش در پرایس ایره در لوکیشن یک است. با می ترتیب مپ میشه. چطور کرده میتونیم او را مکسس با می ترتیب میکنیم؟ فرضاً میگم که فروتس، میگم که اپلز، باز کانکاتینیت میکنم، فرضاً یک استرینگ آر، بعدن باز کانکاتینیت میکنم چی را؟ قیمتش. فرضاً از پرایس ایره ما میگیرم که اینجا باید باشه که پرایس چی؟ هر پرایسی که در ایندکس 0 است. صحیح است؟ باز ما کانکاتینیت میکنم، فرضاً میگم که FN افغانیز پر kg. این قسم یک استرینگ جور کردم. ببینید سیو میکنم، ما را ریفرش میکنم چی میگه؟ اپل آر 50 افغانیز پر kg. حالا اگر ما فرضاً تغییر میتونم که میگم که چیزی که در ایندکس 1 است در میوه قیمتش هم باید در ایندکس 1 باشه، در قیمت، در پرایس. ببینیم چی میگه برای ما که اورنج واقعا برای ما 60 میگه. یعنی ریفرش میکنم میگه اورنجز آر 60 افغانیز پر kg. این کار وقتی که ما چی کنیم باز پسانتر توسط دام د فارم، وقتی که ما میوه را تغییر میتم در پالویش قیمتش خود به خود بیا، باز شما فایده از این خوبتر میفهمید. برای حال فقط امی استراکچرهای و سینتکس های جاوا اسکریپت یاد بگیرین، پرکتیس زیاد کنین، ما خوب اینتراکتیو وب پیجا را باز از یا ساخته میتونیم. خب این گپی چی شد؟ اره شد. اکسسینگ یک ان element of an array. اگر فرضاً ما بگوییم که ما میخوایم که یک ولیو ست کنم در اره، یعنی چطور ست کرده میتونم؟ ما میتونم بگوییم که فرضاً د فروتس اره در ایندکس یک، فرضاً در ایندکس دویش که از صفر شروع میشه، صفر یک دو بنان است، ما میخوایم میره تغییر کنم به کیوی. صحیح است؟ و اینجا ما ایندکس دو را اکسس میکنم که تغییر شده است یا نه، در ایندکس دو چی وجود داره، این را ما تغییر میتونم. سیو، ریفرش. ببینین بنان وجود داره، این سیو شده است. خب ما این را غلط اشتباه کردیم. ما باید چی کنم که بگویمش که در فروتس اره در ایندکس 2 میخوایم که چی را ذخیره کنم، که وی را ذخیره کنم. به این ترتیب وقتی که دیتا را ست میکنیم در اره، اول نام اره، بعدا ایندکسش که مشخصا میگه که در فروتس اره در ایندکس دومش باید بریم، 0 1 2 و چی را اینجا بانیم؟ کیوی را بانیم. حالا اگر من سیو میکنم، ریفرش میکنم، ببینین چی میگه؟ کیویز آر 20 روپیز. یعنی در ایندکس دو والی اینجا ما ایندکس دو را اکسس کردیم از میوه را. در میوه ایندکس دو از باجای بانانا کیوی آمده. به این طریقه ما ست کرده میتونیم. درست است؟ خب اگر بخوایم که مکمل اره را پرینت کنیم، به چه طریقه؟ لوپ، توسط لوپ شما کردین، او را شما پرکتیس کنین تا که ما لوپ میخوانیم در کلاس های بعدی. منتها یک طریقه دیگهش که است، من را کامنت میکنم. ما میتونیم که فرضاً بگویم که تنها نام اره را که ما میگیریم without an index equal اره را برای ما اکسس میکنه. فرضاً اگر ما میگم دالرز fruits، سیو میکنم و را ریفرش میکنم، ببینین مکمل اره برای ما اینجا اکسس میشه. با این ترتیب، با می ترتیب اگر ما بیایم و چی را اکسس کنم، قیمتش هم فرضاً اینجا ما کانکاتینیت میکنم امرایش پرایس، سیو، ریفرش، ببینین به این ترتیب میاد. درست است؟
وقتی که مطلب ما تنها نام اره را میگیریم بدون از اینکه ایندکس مشخص کنیم، کل ایندکس هایش اینجا در جاوا اسکریپت اتوماتیکلی برای ما اکسس میشه. دیگه چی کار کرده میتونیم؟ اگر بخوایم لنت ایره را بفهمیم که ایره ما مکمل چند ایتم داره، ما از یک پراپرتی ایره استفاده کرده میتونیم به نام لنت. فرضاً ما این لنتش میخوایم در یک وریبل ذخیره کنیم. وریبل length is equal to fruits dot length پراپرتی را اگر ما میگیم این برای ما چی را ریترن میکنه؟ لنت اره فروت ما را. حالا فرضاً ما میخوایم در کالرد باکس این الین وریبل خود ببینم که در چند آمده است. undefined چیزی در این آمده است به خاطر از اینکه شاید ما اینجا مستیک داشته باشیم. خب ما fruits dot length سپلش به این ترتیب ریفرش میبینید چند میاد؟ 4. پیش به خاطر از این میاد که ما الا کپیتال نوشته کرده بودم، گفته بودیم که جاوا اسکریپت که سنسیتیو است. درست است؟ مطلب که در این فروت سیره ما 4 ایتم وجود داره، از 0 تا 3 مکمل 4 ایتم میشه. خب با می ترتیب ما میتونیم که دیگه کدام متد سرش کال کنیم، میتونیم که ایره خود سورت کنیم. چی کرده میتونیم ایره خود سورت کرده میتونیم، یعنی که اگر ما پیش از این ما این پس اردو را کامنت میکنم، لنت شما دیدین این فروت ایره خود ما چی میکنم؟ پرینت میکنم. یعنی که اگر ما بگویم که alert fruits، ببینین که با چی شکل میاد؟ با مو شکلی که ما چی کردیمش؟ با همون شکلی که ما اونجا گرفتیم ایره خود. اول اپل میایه، باز اورنج، باز بنانا، باز مانگو. اگر فرضاً ما بخوایم که ایره سورت کنم، باز من میتونم که از فانکشن سورت ایره استفاده کنم، یعنی نام ایره را نوشته میکنم که با نام چیز fruits dot sort متد بالایش کار میکنیم. fruits dot sort یعنی که میخوایم که فروت ایره را سورت کنیم. حالی اگر پیش از دیدن ما او را سورت کردم، حالی اگر ایره ریفرش میکنیم ببینین اول اپل میایه، باز بنانا، باز مانگو، باز اورنج. گرچه اینجا ما اول اپل است، باز اورنج است، باز بنانا، باز مانگو. یعنی که این سورت متد چی میکنه؟ ایره سورت میکنه. با می ترتیب ما ایره ریورس هم کرده میتونیم. با نام ریورس ما یک فانکشن داریم که چی میکنه؟ ایره ما را ریورس میکنه. ریفرش کنین ببینین اول از مانگو میایه، باز بنانا، باز اورنج، باز اپل. در ریورس آردر میاد. این بنانا چرا اینجا آمده است؟ به خاطر از اینکه او کلان است. and I think capital B has higher priority. درست است؟ به این طریقه ما ایره ریورس کرده میتونیم. خب ایرم کامنت میکنم. با می ترتیب گفتیم که چطور یک اره را گرفته میتونیم. خب توسط نیو کیورد ما میتونیم یک اره را بگیریم، یعنی که یک طریقه شی بود. طریقه اولش. طریقه دومش اگر بخوایم یک اره را بگیرم، به این ترتیب هم گرفته میتونم که وریبل سپوز ما کانتری را گرفته میتونم که از کدام کشور هستن is equal to new. باز میتونیم که اره را به این شکل هم بگیریم. فرضاً اینجا من گفته میتونم که افغانستان suppose India and USA and suppose Iran. Save it and refresh it. شاید پورا دیسپلی نکردیم. اگر میخواین از با جای فروتس میتونیم کانتری را دیسپلی کنیم. سیو این ریفرش. با مو ترتیب هیچ کدام فرقی نداره که به این طریقه ما ایره را بگیریم یا به این طریقه، چون مختصر است همون طریقش بهتر است. درست است؟ نیو کیورد چی کار میکنه؟ شما میفهمید یک آبجکت را جور میکنه. بیسیکلی ایره تایپش یک آبجکت تایپ است. درست است؟ و امی به این طریقه میتونیم که ایره را منیپولیت کنیم. خب سورت و لنت شدیدیم و توسط لوپ شما میتونین که اره را لوپ آوت کنین. را که ما لوپ میخوانیم، شما لوپ آلردی خواندین، همون طریقه است، هیچ کدام شکل دیگه اینجا لوپ نداره. درست است؟ خب بعضی از اره متدا اینجا هستن که ما میتونیم که با استرینگ تبدیلش کنیم
یا جاین کنیم یا یک دو تا متدای شما برش اینجا میگم که این اصلا موضوع درس ما نیست، مگم چون مهم است و بعدا ما اینتراکتیو پیجا را جور میکنیم. بعد ما خلاصی خاطر براتان میگم. یک دو تایش با نام پوش این پاپ هستن که میتونیم ایرا بگیریم. فرضاً اینجا ما کنتریز گرفتیم و ایرا چی کردیم؟ دیسپلی کردیم در الرت. شما که پیج خود رفرش کنین همون نامای هیوادایی که ما گرفتیم و مو میاید. اگر فرضاً ما پیش ازی بگویم که داخلش میخوایم که یک هیواد یک کشور دیگه را ما اضافه کنم، باز ما چی کده میتونم؟ نام ایره ما که با نام country است دات پوش کده میتونم. پوش چی میکنه؟ داخل یک الیمنت در اضافه میکنه. این اصلا یک اپریشن دیتا استراکچر است. در سمستر 4 که دیتا استراکچر را خواندین باز خوبتری را میفهمین. فرضاً ما میخوایم که چی را اضافه کنیم؟ فرضاً میخوایم که بنگلادش اضافه کنیم. BNG این را ما سیو میکنم و این را ریفرش میکنم. ببینین داخل چی اضافه شد؟ BNG اضافه شد. و همین ترتیب اگر بخوایم که یک آیتم اخیری را از اره ما پس کنیم، ما بالای ازی پاپ آپریشن انجام داده میتن. خب پیش از که ما پاپ انجام بدم شما بینین که پس اره به حالت خودش آمد. افغانستان، ایندیا، یو اس ای، ایران داره به این ترتیب. اگر ما بخوایم که آیتم اخیریش ما پس کنم، باز کدام فانکشن را کال میکنیم؟ پاپ فانکشن را کال میکنیم. سیو and refresh. ببینین آیتم اخیری پس میشه. These are different methods that we can perform on an array. بالای اره کارا را ما کردیم. خب دیگه موضوع ما dates هستن. چطور میتونیم که در ایجاد جاوا اسکریپت date manipulation انجام بدیم؟ ما کلی کد کامنت میکنم و از اینجا آمده date object را براتون نشان میدم. سیو. خب اگر میخواین که درباره‌اش ببینین بفهمین اینجا شما در جاوا اسکریپت dates آمده میتونین. درست است. در جاوا اسکریپت که ما میخوایم دیتا بگیریم چی میکنیم؟ دیت خودش یک تایپ آبجکت است. اسم که یک تایپ آبجکت بود. تایپ آف اگر شما بالای دیت میزنین تایپ آف آپریتر که در کلاس پیش ما کار کرده بودیم براتون ریترن میکنه که it is an object. و ما میتونیم که آبجکت را یک وریبل ذخیره کنیم. فرضاً میگم که دیت یا today. صحیح؟ تاریخ امروزی را میخوایم بگیریم چطور گرفتم میتونم نیو دیت. That's it. حالا اگر ما today را میخوایم ببینم today را در alert پاس میکنم، سیو میکنیم و این پیج خود از اینجا ریفرش میکنیم. ببینین به این شکل برای ما جاوا اسکریپت یک date and time میده. and this is the format of the JavaScript به این شکل برای ما میده. این شما میبینید که از براوزر تایم زون هم میگیره از کدام کشور است و مکمل تاریخ، روز، ساعت، دقیقه، ثانیه حتی تا میلی سکندی برای ما ریترن کرده میتونه. درست است. دیت فانکشن برای ما اینی کار کرده میتونه. دیگه کارهایی که ما بالای دیت کرده میتونیم اوی است که ما دیتا خود ما ساخته میتونیم، تشکیل کرده میتونیم و توسط چهار طریقه است. اول طریقه شما دیدیم که اتوماتیکلی خودش چی میکنه؟ میگیره از سیستم دیت توسط براوزر ای دیت میتد چیزی که امیال وقت سیستم ما است میره میگیره. این اگر ما ریفرش کنیم ببینین دقیقاً همین وقت است. اگر یک دقیقه بعد ما ریفرش میکنم فرضاً 1:56 میشه و بعدا ما ریفرش میکنم باز همون تاریخ برای من نشان میده. درست است. حالی ببینین 13:56 شد. دیت اینی کار میکنه. شکل دومشی است که ما بتانم که خود ما کنسترکت کنم و برای ما باید 7 ویلیو بتم. اگر همی شکل دیتا میخوایم کنسترکت کنم به خاطر که دی چی وجود داره؟ دی شکل دیت سال وجود داره، ماه وجود داره، روز است، ساعت است، دقیقه است، سکند است و میلی سکند است. این 7 ویلیو اگر ما برش میتم برای ما مقصد یک دیتا جور میکنه. یعنی اینجا ای که او از سیستم دیت میگرفت اینجا ما برش میگم که فرضاً اول سال 2020 بعدا من فرضاً ماه که است ما از خود میتونم که ماه پنجم بعدا روز خب اول بعدا روز که از فرضاً میگم که 23م بعدا ساعت فرضاً میگم که یک که میآیه بعد از 12 13 میآیه ما یک ساعت از خود برش میتونم 5 minutes
فرزن 40 سکندز 50 و میلی سکندز 6 سیو میکنیم میره و حالی اگر پیج خود رفرش کنم ببینید ما از خود یک تاریخ ساختیم. تایم زون از براوزری میگیره کشور دیگر. اگر شما ببینید از 2020 روز 23 که ماه جون میشه، روز سه شنبه میشه و این هم وقتی که ما اوجا دادیم. به طریقه ما 7 ویلیو داده میتونیم که بخوایم یک تاریخ بسازیم جور کنیم. اگر ما 6 ویلیو میتیم میلی سکند پس میکنیم، بعدا بدون میلی سکند برای ما یک قسم نشان میده. درست است. اگر ما فرضاً 5 ویلیو میتیم، باز ویلیو اخیریش کی است؟ سکندش پس میشه. اینا ببینید 00 میآید. اگر فرضاً ما 4 ویلیو میتیم، باز دقیقهش پس میشه. اینا رفرش کنیم ببینید دقیقه 00 میآید. اگر فرضاً ما 3 ویلیو میتیم، بعدا ساعتش هم پس میشه. تانا سال و ماه و روز میاد. اینا ببینید سال ماه روز درست است، دیگهش وقتش 0 است. اگر فرضاً ایرا ما پس میکنیم تانا 2 ویلیو میتیم، باز ای تانا دا سال میگیره و ایرا دا ماه میگیره. ریفرش بکنین ببینین صحیح است. و اینجا ببینین روز چی است؟ اول آمده است به خاطر که خالی است. اگر ما ایرم پس میکنیم و سیو میکنیم، باز تانا چی میآید؟ ایه سال میآید. و سال هم چند آمد؟ 1970. خب یک گپ دیگه اینجا که در تاریخ وجود داره، اگر ما بیاییم با همین شکلش که قسمی که گپ زدیم، او 1970 چرا آمد؟ به خاطر ازی که وقتی که ما با دیت فقط یک ویلیو میتیم، یک ویلیو باز او را در میلی سکند میگیره و در میلی سکند که گرفت از او یک تاریخ کلکولیت میشه. مطلب 2020 که در میلی سکند گرفت، از او 1970 و این تایم و این وقت دقیقا از او چی شد؟ جور شده است. او کلکولیت میشه. مطلب یک شکل دیگه ایش است که ما اینجا میتونیم که از شروعش از تاریخ چی باشه. اینجا یک تاریخ مشخص است که ما با یادی ندارم، منتها از اینجا دیده میتونیم که وقتی که در میلی سکند ما میتیم، از این تاریخ محاسبه میکنن. 1970 قسمی که اوجا پیش آمده بود. خب او را ما پا اینه 1970 از 1970 روز اول از این تاریخ جنوری 1 1970 و 00 وقتی که 2020 میلی سکند حساب میشه، یعنی تاریخ جور میشه، یعنی وقت جور میشه. درست از روز هم تقریبا تغییر نمیشه، فقط وقت تغییر میشه. به این ترتیب ما به میلی سکند داده میتونیم. فرضاً اگر یک کلان ویلیو میتیم در میلی سکند، به این ترتیب سیو میکنیم و ایرال رفرش میکنیم ببینیم از همون تاریخی که حساب میشه تا ماه اپریل میره. درست است. به این ترتیب ما دیتا جور کرده میتونیم توسط میلی سکند. خب دیگه اگر ما یک دیت استرینگ هم میتیم، هم ما میتونیم که یک دیتا جور کنیم. یعنی در شکل استرینگ اینجا ما یک تاریخ هم میتیم که فرضاً 2020 و ماه 5 و تاریخ فرضاً 13. درست است. و یک گپ دیگه، مطلب 4 طریقه ساختن دیت شد. یک گپ دیگه که میتونیم که با پریویس سنچری هم بریم. اگر فرضاً ما قسمی که پیش گفتم اینجا ما این قسم یک فرمت نوشته میکنم که اول سال باشه، بعدا ماه باشه و بعدا روز باشه. سیو میکنم. خب 42 روز نمیتونه باشه، ما تقریبا هفته میگیرم. سیو میکنم و این را ریفرش میکنیم. ببینین این قسم یک تاریخ میشه که تاریخ 7 جون میشه، ماه 5 که میایه جون میایه و این 2020. یک گپ دیگه که اینجا ما از 0 شروع میشه، یعنی اگر ما 0 میتم این چی میشه؟ جنوری میشه. ببینید و ماه اخیر ما چند می باشه؟ 11. یعنی 12 اینجا وجود نداره. دسامبر 11 میشه. صحیح است. با می ترتیب در روز هم است. خب حال گپ از این بود که اگر ما بخوایم که فقط در سنچری پیشی برم، بازی از با جای 4 دیجیت سال ما میتونم 2 یا 1 دیجیت سال بدم. یعنی اگر من 99 نوشته میکنم، بازی در کجا میره؟ در سال 1999 میره. و اگر ما تانا 9 نوشته میکنم، باز در سال 1909 میره. به این ترتیب یک سنچری پس در ما رفتن میتونیم. این کارهایی است که ما با دیتا ساخته میتونیم به مختلف طریقه، 4 طریقه. درست.
حالا بعضی از متد هستند که ما میتونیم بالای دیت اپلای کنیم. فرضاً از یک تاریخ میتونیم که تنها سال بکشیم، ماه را بکشیم، تاریخ بکشیم، ساعت بکشیم، دقیقه و این کلی چیزا را بکشیم. یا را کلش شما باز ترای کنین. درست است. ما فقط یک دو تا ایجا برات میگم. فرضاً اگه ایجا ما دیت گرفته باشم، تاریخی هم یالی و ایجا ما را ریفرش میکنم، ببینین current date and time برای ما میده. از این current date and time فرضاً شما هر چیزی که میخواین بکشین. فرضاً میخواین که از این تنها سال بکشین. باز شما گفته میتونین اینجا چون این تاریخ گرفته ما دی وریبل today انداختیم، اینجا گفته میتونین که get full year. این متد چی میکنه؟ سال تنها میکشه. ریفرش 2020. با می ترتیب اگر میخواین که تنها منت بکشین، ایه شما گفته میتونین که get month. با این ترتیب سیو کنین، کوئی را ریفرش کنین. این برایتان تنها ما را میکشه که آری ماه 4 است. درست است. با می ترتیب اگر میخواین که فرضاً چی را بکشین، ویک دی از نمبر بکشین، گیت دی را نوشته کنین. سیو این ریفرش. امروز روز جمعه است که چی میآید؟ تقریبا 5 میآید، به خاطر که از صفر که شروع شود به این ترتیب میآید. صحیح است. با می ترتیب هر یک get method که شما کال میکنین ساعت و سکند everything you can get from here. قسمی که get method هستن شما set هم کرده میتونین. فرضاً با یک تاریخ سال set میکنین، سکند set میکنین، منیت set میکنین. درست است. فرضاً اینجا ما میگم اگر از این تاریخ ما تنها دیفالتش میکشم، میبینین حالی سال چند است؟ 2020 برای ما میگه. اگر ما میخوایم که سال set کنم، ما از کدام متد استفاده میکنیم؟ set full year. یعنی که با این تاریخ چی را set کنیم؟ set full year. یک سال میخوایم set کنیم. کدام سال؟ فرضاً 2018. save and refresh. ببینین با می تاریخ 2018 اد میشه و ریزلت برای ما ده چی میده؟ ده میلی سکند. اگر پس از این باز ما چی را جور میکنیم؟ تاریخ جور میکنیم، ابو سال 2018 را برای ما میده. به این ترتیب ما میتونیم که دیتا منیپولیت کنیم و ازش استفاده کنیم. این مختلف متدهای دیتا شما ببینید. دیگه موضوع ما که از جاوا اسکریپت تایپ کنورژن است که تو میتونیم مختلف دیتا تایپ ها را به دیگه مبدل کنیم. برای این ما در ویدیو پیش هم 1% براتون کرده بودم. دیگه طریقهش شما جدیدا میتونین. شما اگر بیاین در جاوا اسکریپت تایپ کنورژن، بیسیکلی در جاوا اسکریپت ما 5 دیتا تایپ داریم که ولیو میتونه بگیره: string, number, boolean, object and function. و مکمل 6 دیتا تایپ داریم. درست است. اینجا چرا 5 است؟ به خاطر که ایره خودش یک آبجکت تایپ است. و ما دو تایپ داریم که ولیو هیچ نمیگیرن، نل نان دیفاین. دوباره زوم پیش گپ زده بودیم. صحیح است. تایپ آف اپریتر شما دیدین که توسط از این تایپ هر یک دیتا تایپ شما دیده میتونین. اگر قسم شما ران کنین، تایپ آف استرینگ براتون میگه استرینگ، تایپ آف ایرا براتون میگه که نمبر است، تایپ آف ان این خودش یک تایپ از جاوا اسکریپت وقتی که نمبر نباشه باز برات میگه نات نمبر. یا هم یک نمبر تایپ است. فالس تو که بود بولین است. به می ترتیب شما گرفته میتونین کلی زیاره. این را با خود یک کمی مطالعه کنین. خب تایپ خود تایپ آف چی است؟ اگر یه سوال باشه ازتان، شما گفته میتونین که تایپ آف یک اپریتر است، قسمی که پلس، ماینس، مولتیپلای و دیواید است. اپریتر از خود تایپ نداره، هم نداره. منتها چیزی که ریترن میکنه تایپ آف هر وقت براتون یک استرینگ می باشه. یعنی که شما اگر نوشته میکنین تایپ آف ای، براتون میگه که نمبر. این نمبر خودش چی است؟ یک استرینگ است، به شکل استرینگ ریترن میکنه. ریترن تایپ استرینگ است و خود تایپ ازی مشخص نیست، به خاطر که یک تایپ نداره. با هر تایپ شما کنستراکتر شکل کرده میتونین. خب این موضوع ما نیست. قسمی گفتیم کنورژن هم میخوایم انجام بدیم. در جاوا اسکریپت دو نوع کنورژن می باشه. یکی که از جاوا اسکریپت فانکشن ما استفاده میکنیم و یکی که اتوماتیکلی کنورت میشه. اتوماتیکلی که شما میفهمین هر ولیوی که میتین اتوماتیکلی دینامیکلی کنورت میشه. اگر بخواین که کنورت کنین، باز با استرینگ هر چیزی که کنورت میکنین در بین استرینگ فانکشن نوشته کنین. That's it. یک طریقه ایشی است. string چی است؟ یک گلوبال متد از جاوا اسکریپت. یعنی هر چیزی که ما در string فانکشن نوشته میکنیم او شکل string میگیره. اگر میره پس کامنت کنم، یعنی که اگه ما نوشته میکنم که string
و در مابینش هر چیزی نوشته میکنم این کنورت میشه به یک string value. چطور میبینیم؟ فرضاً اگر من اینجا میگیرم که یک وریبل است x، در این من 5 میبانم، درست است؟ حالا اگر من alert میکنم و type of x میبینم، چی میگن؟ چی برای ما نشان میده؟ نمبر. به خاطر چی؟ به خاطر که 5 یک نمبر است. میبینین؟ حالا اگر این نمبر ما کنورت میکنم با string، چطور گفته میتونم که string و در داخلش 5 میگیرم. حالا اگر میایم و این را رفرش میکنم، string درست نوشته کردیم، تو داخلش 5 سیو میکنم و این را ما ریفرش میکنم. خب اگر این قسم یک ایرر هم رایتان در جاوا اسکریپت می با کدام مشکل روبرو میشین، رایت کلیک کنین، د انسپکت برین و اینجا در بخش کنسول بیاین. چی میگه؟ string is not defined. میگه string define نشده است. چرا نشده است؟ به خاطر که شاید string کپیتال باشه. حرف اولش ما کپیتال میگیریم، سیو میکنیم. حالا ما ریفرش میکنیم، ببینین جور شد. حالا را شما پس کده میتونید. چی میگه؟ آل تایپ یا همو وریبل چی است؟ string است. همو 5 در یک ذخیره است، سیو است. منتها تایپش ما کنورت کردیم. این ما explicit conversion میگیم. با string وقتی میخوایم که یک چیز کنورت کنیم، هر چیزی که در بین string متد بگیریم و با string کنورت میشه. دوم طریقه چی است که ما تو string نوشته میکنیم، یعنی که ما اینجا نوشته کنم dot to string، یا ما میکاره میکنم. هر چیزی که ما با تو string علاوه میکنیم، میره ببینیم ریفرش، باز پرابلم است، inspect console. خب ایره ریفرش میکنم، نیست مشکل، پیش لود نشده بود. حالی هم برای ما میگه که تایپ ازی چی است؟ string است. مطلب string یا تو string هر دویش یک کار میکنه که هر چیزی که ما در بینش پرتیم او را تبدیل میکنه به string. هر چیزی که بود، یعنی که فرضاً ما اگه بگویم که اینجا چی است، در این ما یک دیت است ذخیره کردیم، نیو دیت. همیالی شما دیدین که ما دیتا گرفته میتونیم. حالا تایپ آف x اگه ما میبینم، ببینین آبجکت است. ما براتون گفته بودم که دیت چی است؟ یک تایپ آف آبجکت است. حالا اگه این را ما تبدیل میکنم با string، یک طریقهشی بود که ما اینجا نوشته میکردم که ایکولش ما در بین قوس میگیرم و بعدا میگم که تو string به این ترتیب. save and now refresh، با string مبادل شد. درسته؟ و دیگر طریقهشی بود که در خود string متد ما را نوشته. خب دوم، اگر بخوایم این گپ string بود، بولیان هم با string کنورت کرده میتونیم، true false همه چیزی که ما برش میگیم با می دو طریقه، یا در بین string فانکشن نوشته میکنیم یا با او ولیو تو string اضافه میکنیم با string کنورت میکنه. دیت هم شما دیدین. خب وقتی که یک string به نمبر کنورت میکنیم، دو طریقه داریم. یک طریقهشی است که ما نمبر متد استفاده کنیم، یکیش پارس انت، ما در ویدیو پیش دیده بودیم، پارس فلوت هم کرده میتونیم. درست است؟ فرضاً اگه ما بگویم که یک ولیو به شکل string ذخیره است، فرضاً اگه اینجا ما prompt میکردم، prompt و اینجا میگفتم که enter a value، درست است؟ سیو میکنم. حالا ببینین ریفرش میکنم، میره ما اگه اینجا 5 انتر میکنم و ایره اوکی میکنم، تایپ یو چی میباشه؟ باید دیفالت string، به خاطر که prompt ولیو که میگیره با شکل string ریترن میکنه. حالی را که پس به نمبر میخوایم ریترن کنیم، یک طریقهشی است که ما اینجا چی کنم، این ریزلت از این پرامپت ما در بین نمبر متد بگیرم، فانکشن با نام نمبر، سیو میکنم. حالی ببینین وقتی که ما پس ریفرش میکنم، اینجا 6 میتونم اوکی میکنم، تایپ از چی میشه؟ نمبر میشه. یکی طریقه بود. دوم طریقه که ما اینجا بگویم که پارس انت، یم با اینتیجر تایپی را مبادل میکنم. حالا فرضاً اگه ما ریفرش میکنم، اینجا ما یک نمبر میمانم 8، اوکی میکنم، نمبرش تایپش نمبر میآید. و یا میتونیم که بگیم که پارس فلوت، سیو، ریفرش، فرضاً 6.5 است، تایپش بازم چی است؟ نمبر است. به خاطر که گفته بودیم که جاوا اسکریپت اشاریه دار و بی اشاریه کلش همون یک تایپ است که تایپش چی می باشه؟ نمبر تایپ می باشه. به این قسم ما میتونیم که تایپ کنورژن در جاوا اسکریپت انجام بدیم. خب میتونیم که بولیان هم به نمبر کنورت کنیم. اگر true false کنورت میکنیم، میره میفهمیم که false همیشه به 0 مپ میشه و true به 1.
یعنی که اگر فالس ولیو که یک بولین ولیو است ما به نمبر کنورت میکنیم نتیجهش 0 میشه، اگر ترو را کنورت میکنیم نتیجهش 1 میشه. به می ترتیب ما این کنورژن انجام داده میتونیم در جاوا اسکریپت. بعد از این جاوا اسکریپت کندیشنال استیتمنت هستند. کندیشنال استیتمنت ها را شما خواندین در سی پلاس پلاس و در جاوا، اینجا هم یک مرور برش بکنین ببینین که چطور میشه. در کندیشنال استیتمنت ها شما معمولا اونجا اف خواندین، اف الس خواندین و نستد اف و نستد اف الس خواندین، سویچ استیتمنت ها را خواندین. این کلش اینجا هم اپلیکیبل هستن، کلش اینجا هم کار میکنن. درست است؟ فرضاً سنتکسش هم سیم است، کدام فرق نداره. اگر ما میگم که اف فرضاً یک ولیو از یوزر میگیرم وریبل x is equal to prompt و اینجا میگم که enter your age. درست است؟ اینجا ما میگم که اگر x که ایج یک نفر است خرد بود از 18، اینجا برای ما یک alert مسیج بده بگویه که you are under age. درست است؟ و اگر نبود خب فرضاً همین قدر میگیرم، سیو میکنیم و این را ریفرش میکنیم. فرضاً اگر اینجا ما میتونم 10 چرا برای ما میگه که you are under age. درست است؟ کندیشن ترو میشه. و اگر اینجا ما نوشته میکنم 50 هیچ چیز برای من نمیگه، به خاطر از اینکه این شکل ساده اف است. اگر این کندیشن درست میشه ترو میشه یک بلاک اف اکزیکیوت میشه، اگر این فالس میشه ما هیچ چیز نگفتیمش که چی باید شود. فرضاً اگر میگم در حالت از اینکه فالس میشه ما الس پارت گرفته میتونیم و در اینجا ما میگم که alert اگر عمرش از 18 قد کم نبود یعنی که اندر ایج نبود این کندیشن فالس میشه. باز البته در الس پارت باید بیاید و در الس پارت ما بارش میگم که you are aged enough. صحیح شد؟ سیو میکنم و این را ما ریفرش میکنم. فرضاً علی جگه ما یک ولیو نوشته میکنم 60، این را اوکی میکنم، یک بخش دوم افران میشه که میگه you are aged enough. اگر کندیشن اول ترو میشه فرضاً 5 خرد باشه از 18 باز میگه که you are under age. این همی دو شکل f و f else است. به همین ترتیب اگر یک مثال دیگه را بگیریم، فرضاً ما دیدیم که وقتی که از یک تاریخ ما چی را میکشیم ساعت را میکشیم چطور برای ما میکشه. فرضاً ما اینجا میگیرم که یک وریبل است به نام house is equal to new، تاریخ میگیریم dot get house متد برای ما چی را میکشید تاریخ ساعت هایش میکشید. خب کوڈ بالا را من کامنت میکنم تا که مزاحمت نکنه. ولی جمع یک alert مسیج میگیرم و ولیوی که در هارز وریبل آمده این را ما براتون نشان میدم. سیو میکنم ایرا و ایرا ریفرش میکنم. خب شاید غلط نوشته کرده باشیم. در انسپکت میایم، در کنسول میایم date.getHouse is not a constructor، مطلب که ایرا ما غلط نوشته کردیم. خب به چی شکل است نیو. خب اینجا این دیت کی است یا از خود قوسا داره به خاطر که دیت خودش یک کنستراکتور است. سیو and now refresh ببینین برای ما میگه 14. صحیح شد؟ به خاطر که حالی چند است 2 است، بعد از 12 13 14 2 بجه که میشه در تایم چند میآید در 24 ساعت 14 میآید. حالی ما میتونم که بالای از یک کندیشن اپلای کنم. فرضاً ما میگم که اگر هاوس ساعت از 12 کده خرد بود، باز یعنی که چی است از 12 کده پیش است مارنینگ است. باز من اینجا گفته میتونم که alert good morning، فرضاً good morning به این ترتیب. و اگر نبود else باز باید برای ما چی بگوید که alert good evening به این ترتیب. سیو میکنم. حالی چی فکر میکنین چی میگه برای ما؟ of course good evening، به خاطر ازی که حالی که تایم میکشه 14 میآید و ما گفتیمش که اگر ساعتی که حالی است از 14 کده خرد بود از 12 کده خرد بود که حالی 14 است، باز برای ما چی بگه good morning یعنی از 12 به پیش است. و اگر نبود قسمی که حالی از 14 خرد
نیست از 12 کده فالس میشه، در بخش چیش میایه السش میایه. به می ترتیب ما ایره پی برده میتونیم. خب اگر ما بگویم که میخوایم چی را بگیرم، فرضاً یک سویچ استیتمنت بگیرم نظر بر روز، فرضاً از این تاریخ ما روزه میکشم و میگم هر روزی که بود همون روزه برای ما بگوید. از این تاریخ روزه چطور میکشیم؟ فرضاً ما یک وریبل میگیرم به نام day is equal to new date object میگیریم و از این تاریخی که امیالی است روزه میکشیم dot get day. گفته بودیم که چی میکنه؟ از 0 تا 6 برای ما یک روزه میگه. اگر ما بخوایم ببینم alert فرضاً day کدام روز کشیده است، سیو میکنم و ایره ما ریفرش میکنم و ای از پرامپت اول است. در پرامپت دوم برای ما چی میگه؟ 5. یعنی که روز جمعه که میایه او چند میایه؟ پنجشنبه میایه. حالا نظر به می ولیو ما میخوایم که بگوییم که 5 یعنی چی؟ یعنی کدام روز است؟ شنبه است، یک شنبه است، دوشنبه است یا چهارشنبه است؟ درست است؟ یعنی که اینجا روز که است از کجا شروع میشه؟ جمعه که پنجشنبه 5 روز 5 که جمعه شد، شنبه 6 میشه و یک شنبه 0 میشه. یعنی ما اینجا گفتم میتونم که یک سویچ میخوایم بالای چی اپلای کنم؟ دی. برای سویچ ما عموما چی را میتیم؟ یک ولیو میتیم، یک اکسپرشن میتیم که به یک ولیو ایوالویت میشه. اینجا ما قوسای سویچ میمانم، یعنی که نظر به روز ما مختلف حالتایش میگیریم. اگر فرضاً میگم که کیس چند بود؟ 0 بود، یعنی که دی دی وریبل ولیو 0 بود، باز چی باید شود؟ باز ما میگیم که اینجا باید یک alert مسیج بیاید و دی alert مسیج برای ما بگوید که it is Sunday، روز چند است؟ Sunday است. خب این طرف میآید که 0 باز کالن. درست است؟ بعد از این ما میگم که کیس اگر فرضاً 1 بود برای ما یک alert مسیج بده و بگوید که Monday است. با می ترتیب میگم اگر کیس 2 بود alert مسیج میگیریم و میگیم که Tuesday است. و اگر کیس 3 بود ولیو روز ما 3 بود، باز چی باید شود؟ یک alert مسیج Wednesday. با می ترتیب اگر کیس فرضاً 4 میشه و ما یک alert مسیج میگیریم و Thursday میگیم و اگر کیس 5 میشه باز ما یک alert مسیج میگیریم و اینجا برش Friday میگیم و اگر کیس 6 میشه بعدا ما چی میگیم؟ یک alert مسیج میگیریم و میگیم که Saturday است. درست است؟ به این ترتیب. ولی در دی ما چند میآید؟ 5 میآید. باید که فرایدی را برای ما نشان بده. رن میکنم اوکی، ببینیم چی میگه؟ فرایدی. احیانا اگر فرضاً خب یک گپ دیگه فرایدی که شد باز ادامه پیدا میکنه تا آخر هر چیزی که بود او میآید. یعنی فرضاً این دی را من منوال میگیرم، ما از این برش میکنم که 1 است، بر 1 چند میآید؟ منده. ببینین بار اول درست میگه برای من گود ایونینگ، بعد از او میگه منده. مگم بعد از این وقتی که یک سویچ یک کیس ترو میشه، برای منده کیس یک ترو شد، اولش نشان نداد، بعد از این تا آخر برای ما باز کل کیس ها را نشان میده، Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. اگر فرضاً این را من میگم که 4 باشه، باز 0 غلط میشه ایره نشان نمیده، 1 غلط میشه نشان نمیده، 2 غلط میشه نشان نمیده، 3 غلط میشه نشان نمیده، 4 درست میشه ایره نشان میده، بعد از او چک نمیشه کلش نشان میده. این یک نقطه داره. فرضاً ایره ببینید دایرکت برای ما 4 Thursday آمد، مگم بعد از این تا آخر بازم نشان میده. اگر ایره میخوایم جلوگیری کنیم با چی میکنیم؟ با هر یکیش داخل یک بریک هم اندازیم. بریک یعنی که امیجا ترمینیت باید شود، یعنی اگر یک چیز درست میشه و ایره بریم نشان میده باید از این سویچ برایم. بریک یعنی که ترمینیت شه، نه که پوینت کلش برای ما نشان بده. همین کار ما در هر کیس تکرار میکنیم. در کیس دوم میگم اگر این ترو میشه باز بریک شود، در کیس 3 ما یک بریک هم اندازیم، در کیس 4
بریک میکنیم و در کیس 5 هم بریک میکنیم. اگر در کیس 6 بریک نکنیم هم گپ نیست، به خاطر که او بیازوم آخری کیس است. مگم به خاطر احتیاط میتونین که بگوین که let's break it. صحیح سیو میکنم. حالی ببینین ریفرش میکنم، اوکی میکنم. Thursday true میشه، اوکی که کنم بعد از او اتوماتیکلی بریک میشه. Thursday که true شد ایرا نشان داد بریک که میشه سویچ میبراید. درست است، پایینش نشان داده نمیشه. اگر احیانا یک ولیوی بتون که وجود نداره کیس برش نگرفتیم، فرضاً 8 اینجا بگیرین ببینین با کیس 0 دارم، کیس 1 دارم، 2 3 4 5 6 مگم 8 ندارم. باز چی میشه؟ ایرا ریفرش کنین، اوکی کنین، یکیش هم نشان نمیده. مگه میخوایم که یک ولیو برای ما باز هم نشان بده که از یا یکیش هم نبود و یک چیز دیگه بود. باز یک کیس است به نام دیفالت که او را برای ما نشان میده. فرضاً اینجا ما میگم که یک الرت بیایه بگویه که invalid value، ولیوی نادرست است. حالی ببینین اگر ما ریفرش میکنم اوکی میکنم، ولیوی که به هیچ کیس میچ نمیشه باز با کدام کیس میایه؟ با دیفالت میایه. این هم کنترل استیتمنت هایتان شما پرکتس کنین و در کلاس پیش که براتان مثال کلکولیتر گفته بودم که جور کنین، از قسم کیس استفاده کرده میتونین. فرضاً اینجا گفته میتونین که همو اپراتور اگر فرضاً اپراتور پلاس بود چی کار انجام شوه، اگر اپراتور منفی بود چی کار انجام شوه، اگر اپراتور ضرب بود به همین ترتیب شما اینجا در بادی شما کار انجام بدین و کلکولیتر جور کنین، پرکتس کنین. همو کار توسط افل هم بکنین، ادامه بدین و در کلاس بعد ان شاء الله درس بعدی را میبینیم.